سلام. تو این ویدیو میخوام نحوه پاس کردن یک پارامتر مثل ظرفیت دیسک از روی ماشین اوبونتو به زابیکس سرور رو توضیح بدم. همونطور که مستحضر هستین توسط کامند df ما میتونیم وضعیت دیسک ماشین اوبونتومون رو حالا یا سرور لینوکسمون رو ببینیم. من میخوام فقط این خط روت رو ببینم. قبلا اومدم اینجا توسط این کامند که اینجا نوشتم اومدم گفتم که وضعیت دیسک رو بذاری حالا یه بار اومدیم گفتیم وضعیت دیسک روت رو به من بده. تو دو خط خروجی داد. توسط کامند یعنی اینو پایپ کردیم به awk و اومدم گفتم که خط دوم عدد رو به پرسنت با اون 74% چاپ کن. اینجا اومدم گفتم اون درصد رو حذف کن. یعنی مگه این اینتر کنم عدد 74 برمیگرده. بنابراین اومدیم گفتیم که یه متغیری تعریف کردیم به اسم دیسک ولیو. گفتم که مقدار دیسک مساوی باشه. اینجا بکتیک استفاده کردم. بکتیک به شما اجازه میده تا بکتیک چیه؟ بکتیک همون عدد کلید بغل یک تیلا، بغل تیله علامت مدی که بالای کیبورد هست. ببخشید برای کسایی دارم میگم که شاید نشناسن. بکتیک میزنید که تمام این پارامترهای داخل این اجرا بشه. عدد ذخیره میشه داخل پارامتری به اسم دیسک ولیو و ما اگه کافیه بگیم که اکو کن متغیر دیسک ولیو رو به من میگه 74. پس من الان هر لحظه اینو ران کنم وضعیت دیسک هم 74 دارم میبینم. خیلی خوب. ما میخوایم این رو به عنوان یک آیتم بفرستیم برای زابیکس سرور و زابیکس هر موقع این پارامتر رو میگیره لحظه به لحظه هر مثلا ترپی که این میکنه هر بار که این عدد ساخته این برنامه‌ای که حالا جلوتر توضیح میدم خطی که ما زابیکس سندر اجرا میکنیم میخوایم این پارامتر رو بگیره و داخل زابیکس ذخیره کنیم. چیکار باید بکنیم؟ میایم داخل زابیکس وارد configuration هاست. اینجا اون ماشین اوبونتو رو که من قبلا اضافه کرده بودم میام رو قسمت آیتمز یه نیو آیتم میسازیم، یه کرییت آیتم میکنیم. اسم این آیتم رو مثلا میذاریم تست هر چیزی. حالا من چون قبلا اینقدر ساختم مانیتورینگ هیچ اصلا مانیتورینگ نمیذاریم، میگیم که A مان که بیاد سر خطم وایس. این رو میذارید رو حالت ترپ، زابیکس ترپر. چه کی میخوای بهش بفرستی؟ این خودش یک لیستی از کی میتونه به شما بده به شرط اینکه شما این رو بذارید روی ایجنت یا اکتیو به شما یه لیستی میده. من میذارم رو ترپر. اسم کیمو میذارم کی 01. عدد میخوام بگیرم، هم میتونه اعشاری باشه هم میتونه آنساین باشه. ما میخوایم آنساین بگیریم. هیچ پارامتر دیگه ای رو دست نمیزنم. عهد یه ایمان اضافه کردیم، ای مانیتورینگ. اگر بازش کنید اینجا یه لینکی داره مستقیم شما رو میبره به صفحه مانیتورینگش. ما یه سری گراف و ولیو میخوایم ازش بگیریم. اول بریم رو ولیو ببینیم مثلا پارامتری ازش میگیریم یا نه. چجوری ولیو میگیریم؟ باید بیایم بگیم که زابیکس آندرلاین سندر آدرس ماشین زابیکسمون که 58141 193 5841 داش اس ماشین هاست ماست که من اینجا از هاست نیم همون هاست نیمی که دقیقاً توی کانفیگوریشن هاست اضافه کردید این باید عیناً همون باشه طبق مستندات خود زابیکس. من تا امتحان نکردم ببینم با آی پی کار میکنه یا نه، فکرم نمیکنم کار کنه. بعد میایید میگید کی اون کی که میخوایم. ما اومدیم گفتیم کی 01 براش تعریف کردیم داش اوت من فعلا مثلا میذارم روی به فرض 50. یه بار اجرا میکنم ببینیم پروسس من اینجا 1 خورد، فیل نشد، در مجموع یه دونه پروسس انجام شد در انقدر 10,000 میلیون چقدر ثانیه. خب پس الان اگر من ببین خودش اصلا اینجا نوشت 50 میگیره دیگه. پس این عملا هر موقع که ترپ کنه
آقا فرض کن ظرفیت دیسک من شد 60. زابیکس خودش هر از گداری آپدیت میکنه. بذار عدد خوبش کنیم 65 70 ها. سفر ریفرش کردم ببین عدد اومد. خب شما یه موقع است که مثلا میخوای ظرفیت دیسکتون رو به طور مثال اتوماتیک یه سرویسی مینویسید ظرفیت دیسکت مهمه که از یه حدی بیشتر نشه. دیتابیسی داری مثلا اگر 80% فضای دیسک شما پر شد این باید به شما اطلاع بده. خب چجوری بیایم این ظرفیت رو بخونیم؟ اومدیم گفتیم این ظرفیت رو میتونیم توسط این کامند ما در لحظه بخونیم. من اینو کپی میکنم میگم که یک script یک.sh بساز. قبلا ساخته بودیم، اینجا ساخته بودم. اینو پاک میکنم چون این علامت درصد توش. اومدم گفتم یه اسکریپت ساختم، گفتم برو هر بار زابیکس سندر رو کال کن. اولش گفتیم که مقدار دیسک رو بخون، 75% الان میخونه. بریز توی دیسک ولیو، بعد بیا بگو زابیکس سندر آی پی زابیکس برای هاست اوبونتو 64 کیه مایکی خروجی این مقدار عددی که توی این هست بذار جاش. همین. ما یه بار این کامند رو بذار با هم چک کنیم. بکتیک رو یادم رفت حذفش کنم. اصلا بگیم دیسک روت ما 74%. خیلی خوب. چرا اینجوری میشه؟ خب پس یه اسکریپتی نوشتیم که هر بار ران بشه script sh فیل شد. خیلی خوبه که فیل شد. بریم ببینیم مشکلش چیه. نانو اسکریپت 1 گفتیم دیسک ولیو این مقدار رو بگیر مایکی. خب یه لحظه ما بذاریم مایکی رو چی تعریف کرده بودیم. ما اینجا داشتیم الان پارامتر میفرستادیم دیگه. کی 01. خیلی مشخص شد. بیا بگو کی 01 کی 01 کنترل ایکس ذخیره. خیلی خوب. الان عدد 74 اومد. حالا من این اسکریپت یک رو کجا گذاشتم؟ بیایم بگیم کپی کن اسکریپت یک رو داخل هوم دسکتاپ اینجا بذاریم. بعد بیایم بگیم برو توی دسکتاپ توی هوم دسک سی دی هوم باور کن ای بابا دسکتاپ نداریم. سی دی هوم امین دسکتاپ. حواسم نبود. یوزر من یوزر روت درسته. ال میگیرم. الان اسکریپت یک اینجاست. کت اسکریپت یک رو یه بار ببینیم. کی 01 رو گفتیم برو بگیر بیا. خیلی خوب. یه دامی کریئتور ساختم. نانو کن دامی کریئتور. اومدم گفتم که اینجا یه بار بهش میگم که اول بیا بزن اسکریپت یک sh بعد برو توی درایو هوم امین 1 گیگابایت یه فایل بساز. 1 گیگابایت یه فایل دامی. یه کنسول باز میکنم. اینجا میگم واچ هر 1 ثانیه dfh روت. ببین هر 1 ثانیه این پارامتر الان داره چک میشه. 74%.
میایم میگیم که دامی کریئتور رو میخوایم ران کنیم. دامی کریئتور رو که ران کنیم، اینجا اومدیم توضیح دادیم دیگه، گفتیم دامی کریئتور که ران بشه یه بار ظرفیت دیسک رو میخونه میریزه اینجا توی زابیکس، اگه اشتباه ننوشته باشیم چیزی رو، و شروع میکنه میاد فایل ساختن. خب این خیلی به درد ما نمیخوره. من اینو پاک میکنم به خاطر اینکه این وقتی میره توی پروسس لاک میشه. ذخیره میکنم میام بیرون. اینجا ما دامی کریئتور رو ران میکنیم، اینجا نمایش داده میشه ظرفیت دیسک چقدره. اینجا ما میایم هر لحظه میخوایم که ظرفیت دیسک رو رایت کنه اسکریپت. نگاه کنیم این چی میشه. پس من اینو ران میکنم، برمیگردم اینجا، اینو ران میکنم تون تون و اینو شما تماشا کنید. این اجرا، این هر لحظه دیسک 76%، 77، 8. ما هم هر لحظه داریم سعی میکنیم دیتا رو تو زابیکس رایت کنیم. ببینید ظرفیت دیسک از 81% گذشت. ببینید ما همینجوری ترپ زد، دیتا رو فرستادیم سمتش. حالا برمیگردیم توی لیتست دیتا، گراف میگیریم. ببینید شما الان میتونید ببینید که در ساعت مثلا 21 و 21 دقیقه این شروع شده ظرفیت دیسک ماشین شما رفتنه به بالا. این خودش یه نوع مانیتورینگ. شما میتونید دیسک رو مانیتور کنید، شما میتونید پهنه باند شبکت رو مانیتور کنید. هر چیزی رو که شما در این لینوکستون به عنوان حالا سرویس مینویسید، من اینجا حالا دستی این کارا رو انجام دادم، شما میتونید اینا رو سرویسش کنید. وضعیت دیسک، وضعیت رم، خیلی از اینا توسط خود ایجنت زابیکس ایجنت داره مانیتور میشه. لزوما نیاز نیست شما برید مانیتورش کنید. یه موقع است شما میگید نه من فقط همین عدد برام مهمه، اینو جداگونه میخوام مانیتور کنم، رو گراف بیارم نمایش بدم. برای من ظرفیت سواب مهمه، تمپ مهمه، مموری، هر چیزی رو شما که بتونید اینجا بیارید پارامتریکش کنید، خروجی رو بیاری بیرون و بدی به اون زابیکس سندر. کات اسکریپت کجا بودیم؟ گفتیم زابیکسمون کامند این زابیکس سندر سرور تو و ماشین و اون کی رو انتخاب میکنید، اون پارامتر رو براش میفرستید. همین به همین راحتی شما میتونید مانیتورینگ های بیشتری رو بنویسید خودتون. متشکرم، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. ممنون میشم لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، به دوستانتون معرفی کنید. متشکرم.